5 مهمان از قزاقستان که برای بازرسی یا اودیت یکی از بانک‌های کشور به خوجند آمده ناگهان بیمار شده بودند. بعد حالت کرانتینی باز به کار خود شروع کردند. روز 20 اپریل به دیدار آنها رفتیم و مشاهده کردیم که در بینای اساسی بانک اسخط مشغول کار خود هستند، ولی به گرفتن نوار یا عکس راضی نشدند. یکی از آنها بدون معرفی نامشان چیزی که از سرشان گذشت و باعث سر و صدای زیاد شد چنین شرح کوتاه داد: ما گلودرد معمولی و سلفه شدیم. همزمان تبمان بلند شد. چند بار تشخیص تستی سپردیم و نتیجه همه منفی بود. چون معیار بیش از 14 روز در کرانتین خانگی بودیم. حالا همه‌اش خوب است. 2 نفر این بازرس‌ها روز 14 مارت و 3 نفر دیگرش روز 21 مارت به خوجند آمدند. قرار است تا آخر ماه اپریل کار خود را به انجام رسانند. هوا خیلی که میدانید در ماه مارت خنک بود. همین خیلی شد که یک نفر گلودرد شده بودند، حرارتشون بلندتر شدگی. بعد از طرف کارمندان بانک توصیه داده می شود که رفته باید که از معاینه دکتر بگیرند، چرا که حرارتشون بلند و حرارت که بلند شد به کار اجازه داده نمی شود. بعد سنه 2 اپریل رفته همین تست می سپارند. تا جوابی تست برآمدند توصیه داده می شود که کارمندان یعنی که همون اودیتوران به طوری فاصله کار کرده هستند. نمایندگان بهداشتی شهر خوجند نیز در صحبت قبلی گفته بودند که در بین کارمندان بانک اسخط یگان حالت گرفتاری به کرونا ویروس را آشکار نکردند و یگان سبب نگرانی در بین اهالی نیست. در همین حال یک منبع باوربخش در بانک اسخط گفته بود که بعد به انزوا یعنی ایزولیاسیون گرفتن مهمانان از 60 کارمند بانک احتمال می رود بازرسان با آنها ملاقات کردند، تست گرفته برای احتیاط قسمی از آنها را به کار فاصلوی گذراندند. حالا نمایندگان بانک رسما این نکته ها را تصدیق کردند. از طرف کارخانه به 23 نفر کارمندانی که با آنها که سر و کار داشتند توصیه داده شد که موقتا تا جوابی تست گرفتن به کاری فاصلوی برایند و آنها نیز رفته چی امکانیت باشد تست برند. وقتی تست بریدن از آن همه منفی برآمد. این حال همه‌شان در جای کار هستند. وزارت تندرستی در این باره تا حال هیچ بیان رسمی نکرده است. تنها یک کارمند بلندمقام اداره بهداشتی در ولایت سوخت در صحبت قبلی گفته بود برای احتیاط چند تست ها را به دوشنبه نیز فرستاده ایم. سنجش درستی گفته های بازرس ها و نماینده بانک فعلا امکان ناپذیر است. مقامات تاجیکستان از آغاز امسال پی هم درباره سرایت نشدن بیماری به ساکنان خبر می‌دهند. با اطلاع رسمی بیماری کرونا ویروس نو از آخر اپریل سال گذشته تا ینور امسال به بیش از 13000 کس سرایت کرده باعث به مرگ 90 نفر شده است. ولی بعضی از ساکنان و متخصصان مقیاس بیماری و تلفات از آن را بیشتر می‌شمارند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند.